درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 30 فروردین 2584 شاهنشاهی کوروشی و 19 آپریل 2025 میلادی هست و این 53مین گزارش آپوزیتی که تقدیمتون میکنم. خب میدونی که امروز روز شنبه دومین دور از مذاکره، دومین دیدار مذاکرات مستقیم ایران و آمریکا که دائما تو اخبار جمهوری اسلامی خیلی جالبه، خیلی واقعا مسخرن این ایادی جمهوری اسلامی رو به طور کلی میگم که مثلا هی تو اخبارشون، تو تیترهای اخبارشون میگن نه قبل از مذاکرات یک کلمه غیر مستقیم گذاشتن. حالا اون زمانی که مثلا 5+1 و اینا بود هیچ وقت نمی‌نوشتن مذاکرات غیر مستقیم، ولی الان دائما نمیگن مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا، یعنی جمهوری اسلامی، خامنه‌ای و ترامپ، اینجوری بهتون بگم، که این بار در شهر روم در ایتالیا اتفاق افتاد به اصرار جمهوری اسلامی، ولی 2 مرتبه برگشت به عمان طبق گفته خود این آقای عراقچی. این خبریه که خبرگزاری ایسنا خبر کرد همین چند ساعت پیش که دور اول به پایان رسید، دور دوم 2 مرتبه در عمان، دور سوم در حقیقت دور دوم به پایان رسید و دور سوم دوباره در عمان ادامه پیدا خواهد کرد. خب خبری بیرون نیامده، یعنی نیومدن بگن که مثلا در این دوره از مذاکرات ما راجع به این موضوع صحبت کردیم، در این زمینه به توافق رسیدیم، در اون زمینه به توافق نرسیدیم. گزارشی از محتوای این مذاکرات بیرون نمیاد و طرف سومی هم نداره، یعنی اگر غیر مستقیم بود بالاخره از یه طرف دیگه یه چیزی میومد بیرون، ولی هیچ خبری نشد. حتی اینم جالبه که این رئیس آژانس انرژی هسته‌ای از وین بلند شد رفت روم که بلکه راش بدن توی این مذاکرات، ولی اونم همینجور پشت درهای بسته مذاکرات موند و اصلا کسی تحویلش هم نگرفت که کی هست و چی هست و اینا. فکر میکنم مکرون هم رفته بوده به ایتالیا و اونم به داخل این مذاکرات راه ندادن. بنابراین نشون میده که ترامپ خیلی جدی هست که این مذاکرات مستقیم فقط بین جمهوری اسلامی و آمریکا باشه و بالاخره به نظر من که به نتیجه میرسن. این رو هم خلاصه مهم بود که قبل از این که به محتوای برنامه امروز بپردازیم خواستم فقط اینو بهتون بگم. برنامه امروز راجع به دیدار دونالد ترامپ با نخست وزیر ایتالیا خانم جورجیا ملانی انجام شد این دیدار و این خیلی دیدار جالبی بود. حالا من اینو براتون آماده کردم، حسابش قطع کنم. این دیداری بود که در کاخ سفید انجام شد و جالب بود دیگه. کلن دیدارهایی که در کاخ سفید تو این روزها داره برگزار میشه تاریخی هست، تاریخ ساز هست، یعنی یه چیزیه که شاید تا 100 سال دیگه تو آمریکا راجع به دونه دونه این دیدارها صحبت بشه به نظر من و خیلی خیلی مهم و تاریخی هست. یعنی لااقل بهتون میگم که تو این 20 و چند سالی که من در آمریکا زندگی میکنم و اخبار رو جست و گریخته دارم دنبال میکنم توی آمریکا، یادم نمیاد که یه رئیس جمهوری اومده رئیس جمهور شده و بلا فاصله به فاصله مثلا کمتر از 3 ماه تمام رهبران بلندپایه، نخست وزیر و رئیس جمهورای تمام کشورهای اروپایی و کشورهای دیگه دنیا یکی میاد یکی میره، یکی میاد یکی میره. اینا مهم هست تمام اینجا و اتفاقاتی که داره میفته، قانونهایی که یکی یکی داره امضا میشه، پس میشه و دستوراتی که صادر میشه، اینا همه مهم هست. تمام این چیزی که الان جلوی دوربین‌های تلویزیون، جلوی دوربین‌های خبرگزاری‌ها داره میره، بعداً تبدیل به فیلم سینمایی میشه به نظر من. در ضمن در مورد آقای ترامپ هم من بگم، آقای دونالد ترامپ، نظر شخصی رو بهتون میگم چون دیدم بعضی وقتا تو کامنت‌های چیزا می‌نویسن. به نظر من این شخص آقای دونالد ترامپ آدم خوبی هست، من اینجوری فکر میکنم و فکر میکنم که یه کسی که فداکاری کرده اومده این کار پردردسر رو
قبول کرده، شاید به خاطر روحیه جنگجویی که داره، خیلی جنگ طلب یعنی جنگ طلب نه، خیلی روحیه میتونم بگم که مثل شوالیه که میخواد پیروز بشه در جنگ، یه همچین حالتی داره از نظر روانشناسی شخصیش و پیروزم بوده همیشه در طول زندگیش و این هم به نظر من شاید اگه اون روحیه رو نداشت هیچ وقت وارد همچین کاری نمیشد، به خاطر این کار بسیار سختی است. باید با یه هیولای بزرگی بری به جنگی و این لازم بود که بالاخره یه گروهی، یه کسی بره با این هیولا بجنگه که همون دیپ استیت باشه، همون دولت پنهان باشه. دولت پنهان هم قبلا توضیح دادم که خانواده‌های ثروتمند که در حداقل 150 سال گذشته توی آمریکا رشد کردن به کمک خانواده‌های ثروتمند اروپایی که معروف ترینش راسچایلد هست و البته کسان دیگه هم هستن، اومدن و این کشور آمریکا رو هم یه جورایی میتونم بگم که هایجک کردن، دزدیدن، دموکراسی آمریکا رو دزدیدن از طریق احزاب فاسد و اومدن قوانینی در آمریکا به تصویب رسوندن، سیاست خارجی رو در آمریکا به دست گرفتن که به خود مردم آمریکا صدمه زده، صدمات وحشتناکی به خود مردم آمریکا زده. حالا تو برنامه خواهم داشت فردا راجع به کارهایی که رابرت کندی داره انجام میده در وزارت بهداشت و خیلی خیلی مهم هست که ببینین چجوری وقتی که دست این بانک‌ها و دست این خانواده‌های ثروتمند باز میذارن که توی این احزاب نفوذ بکنن و چششون میبندن رو فسادی که در این احزاب هست، چه بلایی به سر تک تک مردم آمریکا میاد و چه صدمه‌ای میخوره به یک کشور، به یک ملت و بعد یک کسی بعد خلاصه جلوی اینا میایستاد. به نظر من دونالد ترامپ و اون تیمی که همراهش هستن، یعنی پیشونی این تیم خود دونالد ترامپ هست، سردسته این تیم هست و به نظر من کارهای مثبت مفیدی دارن انجام میدن. به هر حال این قضاوت من هست، 10 سال دیگه معلوم میشه که من قضاوتم غلط بوده. یعنی 10 سال دیگه کسانی که این برنامه رو میبینن یا به من میخندن بابت این نوع فکرم یا اینکه تحسینم میکنن. به هر حال این مال من دیگه، مسئولیتش هم با من. پس شما دیگران، یعنی منظورم این که نگران این نباشن که حالا من گول خوردم گول نخوردم. برای این قضاوتی که بر اساس چیزی که دیدم، بر اساس مطالعاتی که رو تاریخ و گذشته آمریکا داشتم، من اینجوری میبینم الان قضیه رو. فکر میکنم که کارهایی که دونالد ترامپ چه در دور اول انجام داد و چه در این دور، در همین 3-4 ماه که گذشته انجام داده، به نفع مردم آمریکا و به نفع مردم دنیا هست و میشه در آینده هر چقدر هم که جلوتر میره این آثارش بیشتر مشخص میشه. توی این کنفرانس مطبوعاتی خیلی اتفاقات جالبی افتاد، برای همین من خواستم که این کنفرانس مطبوعاتی، یعنی فکر می‌کنم که راجع به تمام این دیدارها باید جداگانه یک برنامه جداگانه تهیه بشه و چون نکته داره، هر کدومش نکته داره. شاید اگه وقت بیشتری بود بعد مثلا یه برنامه 1 ساعت و نیم 2 ساعته راجع به همین ویدیوی 30 و چند دقیقه‌ای از دیدار ترامپ و نخست وزیر ایتالیا منتشر میشد که حالا به هر حال من فکر میکنم یه چیزی در بود مثلا 40 دقیقه به طول بکشه این برنامه. نکاتی که انتخاب کردم، یه سری نکات قسمتاشو براتون میگم. یه قسمتاش هم صداش، اون قسمتی که راجع به ایران هست خب خود صدای دونالد ترامپ هم پخش میکنیم که ببینیم که خب چی گفت و اونو سعی میکنم که تا اونجا که ممکنه نزدیک به اون حرفی که زده براتون ترجمه کنم، بهتون بگم که چه اتفاقی افتاد، چه صحبتی رد و بدل شد. و اما بریم به سراغ صحبت‌های ترامپ در این دیدار با خانم جورجیا ملانیا، فکر میکنم اسمشون هست، نخست وزیر ایتالیا، که در خود ایتالیا هم خیلی عملکرد مثبت و خوبی داشته. مردم ایتالیا هم راضی اند ازش. اتفاقا توی همین دیدار اشاره کرد که 1 میلیون کار تازه در ایتالیا به وجود آورده و تورم هم تونسته کنترل کنه و تورم در ایتالیا الان روند کاهشی داشته از وقتی که ایشون اومده و اینو تو همین دیدار گفت یه قسمتی. اما اولش که صحبت کردن گفتش که ما روابط خوبی داریم با آمریکا، روابطشون هم در زمینه تجارت، مبارزه با ایدئولوژی های خطرناک، اسم برد به نام ووک
ووک همین است که اون خانم کاملا هریس هم خیلی تبلیغش رو میکرد و به اصطلاح چپ ها و دموکرات ها خیلی تبلیغ این ووکیزم و اینجور چیزا که این مثلا به اسم بیداری در حقیقت داشتن مردم آمریکا رو خواب میکردن. مسائلی که مثلا راجع به حق حقوق LGBT ها که مهم است، حقوق LGBT ها، ولی مسئله اصلی مملکت نیست که اونو تبدیل کردن به مسئله اصلی و یه جوری اینو مثلا مطرح میکردن که اگه کسی بگه حالا خیلی خب حالا مثلا اینو بذاریم که راجع به اقتصاد هم حرف بزنیم، بلافاصله یه لیبلی میزدن که این مثلا هموفوب، ضد LGBT و از این حرفا و بقیه رو مینداختن به جونش. و اتفاقات دیگه ای که افتاد، مثلا یکی از نتایج این ووکیزم همین ماجرا این بود که مردها می اومدن زن می شدن و در رشته های ورزشی مدال های زنها رو ازشون می گرفتن به اسم اینکه ما طرفدار حقوق اقلیت ها هستیم. در حقیقت حقوق زنها رو داشتن ضایع می کردن در ورزش و در جاهای دیگه و خب جلوی این الان گرفتن و خیلی چیزهای دیگه. حالا این یه مثال ملموسش بود که من گفتم که همه قشنگ میتونن حس کنن درک کنن، ولی در زمینه‌های دیگه هم بوده. خلاصه نخست وزیر ایتالیا یکی راجع به این یعنی گفتش که همکاری ما در زمینه تجارت، مبارزه با ایدئولوژی‌های خطرناک، مبارزه با مواد مخدر و در زمینه انرژی هست. این گزارشی بود که همین خانم جورجیا ملونیا داد و بعد هم دعوت رسمی کرد از دونالد ترامپ که به زودی به روم بیاد. اون دیدیم که نخست وزیر انگلستان هم اومده بود به آمریکا خسفی، در همین روی هم صندلی نامه کینگ انگلستان رو بهش داد که دعوت نامه رسمی سلطنتی خاندان سلطنتی انگلستان از دونالد ترامپ به انگلستان بود. اینجا هم الان خانم ملانیا از دونالد ترامپ دعوت رسمی کرد که دیدار رسمی داشته باشه از روم یا از ایتالیا و اینا بر همینی که میگم اینا تاریخی است واقعا. و به هر حال در هفته‌های آتی احتمالاً دونالد ترامپ یه سفری به اروپا داشته باشه، از جمله به همین کشور ایتالیا، و من فکر میکنم که به انگلستان هم مسافرتی یعنی در همون سفر باشه، شاید هم جداگانه هر کدوم انجام بده. به هر حال یکی هم راجع به این موضوع صحبت شد و بعد راجع به تمدن غرب صحبت شد که آقا این غرب الان مثلا در حال افول هست و ما باید غرب رو 2 مرتبه کمک کنیم بهش. و این خانم ملونیا گفتش که وقتی میگیم غرب راجع به یک تمدن داریم صحبت می‌کنیم، یک تمدن چند هزار ساله و این بعد 2 مرتبه حفظ بشه و بعد حفظ بشه. و در طول این دیدار هم صحبت‌هایی شد راجع به این که مثلا چه خطراتی الان این تمدن رو داره تهدید میکنه. یکیش خب این مسئله اقتصاد هست، یکی دیگه‌ش هم یکی از مهمترین چالش‌هایی که کشورهای اروپایی الان باش دست و پنجه نرم میکنن این مسئله پناهندگی و سیل پناهندگانیه که از شمال آفریقا و کشورهای خاورمیانه دارن به اونجا سرازیر شدن. واقعا یک چالش بزرگ است برای کشورهای اروپایی و بعد اینو برطرف کنن هر جوری است. دلیلش هم اینه که به هر حال ببینید در این کشورهای مثلا شمال آفریقا و همین کشورهای مثل کشوری مثل سوریه که وارد جنگ شد یا عراق، افغانستان، حتی ایران، اینجور جاها، خب شما نگاه کنید وضعیت آموزش چجوریه تو این کشورها. فرهنگ از آموزش میاد و وقتی آموزش خرابه و داغونه، مثلا اینجوری مثل افغانستان که 30 ساله 40 ساله که درگیر جنگ هست و بچه‌های یه تحصیل عالی، مثلا یه بچه‌ای که در افغانستان میره دبستان تا دبیرستانش موقع تمام بکنه فرق داره با یه بچه‌ای که تو آلمان میره همون درس رو میخونه، میره به مدرسه. یعنی به اون شرایطی که تو افغانستان مسلمه که از اینجا بعد زیر اون نیروهای به اصطلاح افراطی مذهبی اسلامی اینا، خب اینا بی فرهنگی میاره دیگه. خیلی بیرودروسی بهتون میگم که و این یک چالش فرهنگی بزرگه برای جامعه اروپا الان.
از کل منطقه خاورمیانه و شمال آفریقا پناهندگانی که رفتن اختلاف فرهنگی فاحشی دارن با مردم اروپا و این تبدیل شده به یک چالش. دزدی هایی که اونجا میشه، آمار جرم و جنایتشون بالا رفته. اینا همه هزینه است برای کشور دستش تو جیب ملته. یعنی وقتی هزینه است برای کشور یعنی هزینه است برای اون ملت و این یک چالشه. و روی اضافه بر اون مسائل اقتصادی هست، چه همین جنگ اوکراین، چه مثلا خود این فسادهایی که در جریان هست، بین فسادهای معمول، همون چیزی که آمریکا هم دست به گریبانش هست، وضعیت اقتصادی رو هم خراب کرده. اینا چالش فرهنگی به طور کلی. آخر داستان اینه که تمدن داره تهدید میشه. اون تمدنی که در غرب بوده داره تهدید میشه به خاطر این اتفاقات. و صحبت‌های دیگه که شد راجع به جنگ اوکراین صحبت شد و کمک ایتالیا هم قراره به انجام بده برای اینکه این جنگ زودتر تمام بشه. در ضمن این صحبت شد راجع به امضای قراردادی که مربوط به معادن اوکراین میشد که بین آمریکا و اوکراین بود. توی این سوال جواب بین خبرنگارا اینا مطرح شد و دونالد ترامپ راجعش توضیح داد. و بعد رسیدیم به مسئله ایران و داستان این که پرسیدن، یک خبرنگاری پرسید که الان براتون پخش میکنم که شما اون حمله که قرار بوده اسرائیل به ایران انجام بده رو جلوشو گرفتی یا نگهش داشتی؟ که حالا ببینیم که دونالد ترامپ چه جوابی میده. There were reports that you waved off an Israeli attack on Iranian nuclear facilities. Can you comment on that? Is that accurate? And they say the attack is what? That you waved off an Israeli plan to attack Iranian nuclear facilities. I wouldn't say waved off. I'm not in a rush to do it because I think that Iran has a chance to have a great country and to live happily without death. And I'd like to see that. That's my first option. If there's a second option, I think it would be very bad for Iran. And I think Iran is wanting to talk. I hope they're wanting to talk. It's going to be very good for them if they do. And I'd like to see Iran thrive in the future, do fantastically well. خب اینا خیلی حرفای مهمی هستش. مثل اینکه اسرائیلی ها قصد داشتن به مکانهای یا بیس های هسته ای ایران حمله کنن و دونالد ترامپ جلوشون گرفته. اینا یک خبرنگاری که اونجا داره سوال میپرسه از زبان اون میاد بیرون. و دونالد ترامپ هم گفتش که ببین من آپشن اول من، گزینه اول من صحبت کردنه. من فکر میکنم که ایرانی‌ها میخوان که صحبت کنن، بنابراین ما میذاریم که این صحبت ها به نتیجه برسه. من میخوام که ایران پیشرفت بکنه، رشد بکنه، رونق داشته باشه. مردم ایران حالا جلوتر میذارم براتون که خیلی از مردم ایران خیلی تعریف میکنه. ندیدم راجع به مردم جای دیگه دنیا اینجوری صحبت بکنه. یعنی مثلا راجع به مردم، حالا نمیخوام اسم ببرم، راجع به مردم کشورهای دیگه همون خاورمیانه هیچ وقت اینجوری صحبت نمیکنه. به هر حال خیلی به احترام خاصی قائله برای مردم ایران به نظر من، بر اساس گفته‌های خودش البته. و یعنی هیچ کدومی از رئیس جمهورهای دیگه آمریکا هم، هیچ کدوم دیگه از اون رئیس جمهورهای دموکرات و جمهوری‌خواه، هیچ کدومشون همچین عباراتی رو راجع به مردم ایران به کار نبردن تا حالا. اینا خواستم فقط خدمتتون بگم. و خلاصه گفتش که آره این گزینه اول من نیست، امیدوارم که این گفتگوها به نتیجه برسه و اگه به نتیجه نرسه برای ایران خیلی بد میشه. و بعد هم قسمت بعدی صحبتاش، بذارین یه باری دیگه اون قسمت قبلی رو هم یه باری با هم بشنم، یه تیکشو. نه این یه باری شروع شدیم. There were reports that you waved off an Israeli attack on Iranian nuclear facilities. Can you comment on that? Is that accurate? And they say the attack is what? That you waved off an Israeli plan to attack Iranian nuclear facilities. I wouldn't say waved off. I'm not in a rush to do it because I think that Iran has a chance to have a great country and to live happily without.
آره گفتش که من عجله‌ای ندارم برای این حمله، چون فکر میکنم که شانس اینو دارن که کشور قوی و بزرگ داشته باشن، great country، کشور قدرتمندی باشن. حالا در ادامه میگه تنها چیزی که من میخوام اینه که نمیخوام برنامه هسته‌ای داشته باشن، نمیخوام سلاح هسته‌ای داشته باشن. و خلاصه این قسمت صحبتاش جالب بود. حالا قسمت بعدیش که راجع به مردم ایران صحبت میکنن بیشتر می‌خواستم اون قسمت رو براتون بذارم که اون قسمت هم با هم بشنویم. اینا در تاریخ ثبت میشه، این خیلی مهم هست. این صحبتایی که داره رد و بدل میشه به نظر من بسیار بسیار صحبتای مهمی هست، تاریخی هست و اهمیت داره که راجع بهش صحبت بشه. حالا نمیدونم رسانه‌های فارسی زبان چقدر پوشش دادن به این اخبار، من که نگاه نمی‌کنم. اون کسانی که نگاه میکنن تو کامنت ها بگن. پوچه، نمیدونم شبکه خوب من و تو، ایران اینترنشنال، اینا واقعا گزارشات تهیه کردن این چیزا رو میگن به مردم ایرانی، نه نمیدونم، امیدوارم که بگن. It's going to be very good for them if they do, and I'd like to see Iran thrive in the future, do fantastically well. I know the Iranian people; they're incredible people. Always have been very smart, very energetic, very successful people, and I don't want to do anything that's going to hurt anybody. I really don't. But Iran can't have a nuclear weapon. It's pretty simple. It's really simple. We're not looking to take their industry. We're not looking to take their land. We're not. All we're saying is you can't have a nuclear weapon. The deal that خیلی جالبه این صحبت ها. گفتش که مردم ایران اینکردیبل هستن، فوق‌العاده هستن، باهوشن، پر انرژی، خیلی موفقن و من نمیخوام که کاری انجام بدم که کسی آسیبی برسه اونجا. میگم این صحبت ها رو، این عبارات اینکردیبل، پر انرژی، انرژتیک، اینا رو هیچ کدوم از رئیس جمهورها و رهبران، سیاستمداران، حتی سناتورها و کانگرسمن های آمریکایی تا حالا راجع به مردم ایران نگفتن. دقت داشته باشین، اینا اولین باری که یه رئیس جمهوری در آمریکا داره میاد به این راحتی این چیزا رو میگه. چرا اون قبلی‌ها نمیگفتن؟ برای این بوده که قرار نبوده که بگن. قرار یعنی بخشی از همون دیپ استیت بودن و دیپ استیت یا همون دولت پنهان، همون خانواده، اونا دشمنان اصلی ایران هستن. به نگاه به این آخوندها نکنید. آخوندها یه عروسک خیمه شب بازی هن تو دست اون خانواده‌های ثروتمنده که دشمن همه مردم به نظر من. خود آمریکا الان میگم جنگ اصلی در آمریکا بین این دولت دونالد ترامپ و اون دولت پنهان و اون خانواده ها. به هر حال این عبارات خیلی عبارات جالبی بود که راجع به مردم ایران به کار برد و گفتش که خیلی ساده است. ما نه صنعتشون رو میخوایم نه زمینشون رو میخوایم، بگیم هیچ کاری نداریم، فقط میگیم آقا شما سلاح هسته‌ای نمیتونید داشته باشین. البته به نظر من فقط این نیست. به نظر من دونالد ترامپ و این گروه دونالد ترامپ برای اینکه کلا ایران از چنگ این دیپ استیت یا دولت پنهان در بیارن، بعد بیان روابط ایران و آمریکا رو عادی کنن. یعنی سفارت آمریکا در ایران باز شه، سفارت ایران هم در آمریکا باز شه، سفارت باشه. الان یه دفتر حافظ منافعی در آمریکا هست به اسم سفارت، ولی سفارت رسمی نیست، سفارت ایران نیست، سفیر نداره ایران در آمریکا. ولی این روابط باید عادی بشه، یعنی ایران سفیر داشته باشه در آمریکا، آمریکا هم سفیر داشته باشه در ایران. سفارت آمریکا در ایران که باز بشه خیلی مسائل برطرف میشه، خیلی از مسائل حل میشه. ما دیگه شاهد دلار چند نرخی، شاهد ویژه‌خواری ها، تحریم ها، که همه اینا برطرف میشه و این برای مردم، عموم مردم ایران خوبه. و وقتی وضعیت مردم ایران هست، وقتی این ویژه‌خواری ها، این فساد ها حذف بشه، خود به خود سیستم حکومتی هم درست میشه. به نظر من میره حالا اینکه کلا زیر و رو بشه، کلا که امیدوارم اینجوری بشه که نظام جمهوری اسلامی رسما کلا بیاد پایین و یک نظام جدیدی سر کار بیاد، یا اینکه از تو خود همین جمهوری اسلامی تغییرات خیلی مهمی انجام میشه توش. فکر میکنم اون دیگه بدترین حالتشه، ولی مهم اینه که این سفارت آمریکا تو ایران باز شه و این تحریم ها برداشته بشه و روابط ایران و آمریکا عادی بشه. این یعنی پایان جمهوری اسلامی به نظر من، چون اصلا هویت جمهوری اسلامی
دلیل بودن جمهوری اسلامی همین دشمنی مسخره‌ایه که دشمنی ظاهری، دشمنی علکی، در باطن تمام سیاستمداران برجسته ایالات متحده به آخوندها کمک رسونن. همیشه تمام این کارهایی که می‌بینید آخوندها میکنن و فکر میکنن که اوه آخوندها باهوشن موندن، نه، آخوندها یه مش ابلهن، یه مش بی سواد خرافاتی هن، یه مش چه میدونم آدم های واقعا دون پایه. هیچ وقت اینا نمیتونستن این کشور اینجوری اداره کنن تا اینجا برسوننش، یعنی تا این انقدر دووم بیارن، نه اینکه حالا به جایی نرسونن، اینکه بتونن دووم بیارن 45 سال بدون کمکی که از خارج از همین آمریکا بهشون رسید، هیچ وقت نمیموندن سر کار. و الان قراره جلوی اون گرفته بشه. کمکی نمیشه. دیدین که فاند های USAID و اینه که قطع شد، صدای آمریکا رو درشو بستن. البته فقط برای ایران و برای جای میخوام بهتون بگم که از این اقدامات که داره انجام میشه در حقیقت دارن دست و بال دیپ استیتو یا اون دولت سایه رو کوتاه میکنن و تمام اون سازمان ها و نهادهای مختلفی هم که در دنیا درست کرده بودن که دخالت بکنن تو اینجور امور، مثلا همین سازمان انرژی هسته‌ای و اینجور چیزا، اینا رو همه رو دور زدن. الان راجع به ایران اصلا به سازمان انرژی هسته‌ای نسپردش، یعنی اصلا کاری به اون تشکیلاتی که در کشور اتریش هست، وین، در شهر وین، مثلا کلا اونا رو گذاشت کنم. من فقط محض اطلاعاتتون میگم که همین تشکیلات و همین نهادها باعث شدن که کره شمالی به بمب اتم برسه، پاکستان به بمب اتم برسه، هندوستان به بمب اتم برسه و اینا الان خطرناکن همشون. همین حالا باز هندوستان کشور باثبات‌تری مثلا یه جایی مثل پاکستان خطرناکی که بمب اتم داره. بمب اتمش میتونه بده به آخوند، میفروشه به آخوند یا به جای دیگه، به یکی کشور داغون آفریقایی مثلا. اگه اینجوری به هم بریزه همه چی، آمریکا ضعیف باشه، کشور اروپایی ضعیف باشه، یه دفعه شما میبینی فلان کشور آفریقایی هم صاحب بمب اتم میشه. از کجا گرفته؟ از پاکستان گرفته. و میخوام بهتون بگم که نقش این سازمان‌های بین المللی که اکثرا هم در اروپا هستن این بوده تا الان. تمام میانجیگری هایی که اینا کردن در حقیقت راهی بوده، یک کانالی رو باز کردن برای اینکه یه جایی مثل کره شمالی برسه به بمب اتم، که حالا الان اومده همه اینا رو دور زده و میگه خیلی شفاف و ساده، میگه ایران، جمهوری اسلامی نمیتونه بمب اتم داشته باشه، تموم شد رفت، بیایم بشین اینجا ببینم چی میخواین. مذاکره میکنیم تا اینکه شما کلن بعد این برنامه هسته‌ایتون رو کلن ببندین درشو، تمام این کولی بازی ها، نمیدونم خبر این برنامه، تمام این جنجال های خبری هم گذاشته کنار. به نظر من راه درستی تا الان رفتن جلو. حالا امیدوارم که در ادامه هم به نتایج خوبی برسیم. در ادامه دونالد ترامپ توی این دیدار صحبت کرد راجع به اینکه نرخ قیمت بنزین تو آمریکا کاهش پیدا کرده. حالا من خودم اینجا در آمریکا دارم زندگی میکنم، بهتون میگم که واقعا قیمت بنزین کاهش پیدا کرده و این بی سابقه بوده. یعنی فقط اون دور اول ترامپ قیمت بنزین اومد پایین، وقتی که بایدن اومد سر کار قیمت بنزین تقریبا 2 برابر شد توی آمریکا. و مهم است ببینید عین ایران که وقتی قیمت بنزین گرون میشه قیمت چیزای دیگه هم گرون میشه، توی بقیه کشورهای دنیا هم همینجوریه. قیمت بنزین و قیمت گندم، یعنی قیمت نفت و قیمت گندم، باعث بالا پایین شدن قیمت همه اقلام دیگه است. از خود نقل و انتقالات قیمتش میره بالا، این اثر میذاره روی بقیه قیمت ها و در حقیقت وقتی قیمت نفت کنترل بشه و قیمت گندم کنترل بشه یا روند کاهشی داشته باشه، جلوی تورم میشه گرفت، که الان قیمت نفت رو جلوشی گرفت. هم قیمت نفت خام اومده پایین، هم قیمت بنزین. و به نظر من برای کشورهایی که صادر کننده نفت خام هستن هم راه درست در آینده این خواهد بود که به جای اینکه نفت خام صادر کنن، فراورده صادر کنن. اونجاست که دست کمپانیای نفتی کوتاه میشه، واقعا از شر کمپانیای نفتی در حقیقت از سر مردم دنیا کم میشه. مطمئن باشین که
بنزینی که در عربستان در ایران ارزونتر تولید میشه از بنزینی که در اروپا و در آمریکا تولید میشه و میتونه ارزونتر به دست مصرف کننده برسه. با همون کیفیت با همون تکنولوژی میشه تهیه کردیم بنزین رو در عراق، در ایران، در عربستان و به جای اینکه نفت خام رو بفرستن به آمریکا یا به اروپا که تو پالایشگاه‌های همون کمپانی‌های نفتی تبدیل به بنزین بشه، میتونه این اتفاق در خاورمیانه بیفته و همون محصولات بیاد به کشور غربی. البته آمریکا خودش صاحب بزرگترین منابع نفتی هست، نیازی نداره اصلا نفت وارد بکنه. یه بار دیگه توی یک برنامه توضیح دادم دلیل اینکه کمپانی‌های نفتی میخوان که نفت از خاورمیانه وارد آمریکا بشه، یکیش اینه که در خودمون به خاطر اون به هم ریختگی و هرج و مرجی که در خاورمیانه خودشون به وجود آوردن شریکن در اون منابع نفتی، مثلا عراق یا حتی عربستان. 50% نفت عربستان منابع نفتیش مال کمپانی نفتی است، کمپانی نفتی آمریکایی است که خب مسلما به نفعشون، یعنی اگه میگی بشکه‌ای مثلا $65 برای اون کمپانی نفتیه چون مال خودشه ارزونتر در میاد، یعنی نصف اون نفت اصلا پولشو نمیده، پولی پرداخت نمیکنه بابتش، نصفش نفت سهم خودش هست از اون نفت. و اینا خیلی جالب قراردادهایی که میبندن. گفتم قبلا تو این برنامه من گفتم مثلا در عراق میگن که خیلی خوب شما یه چای نفت میخوای بزنی بعد تقریبا 2 کیلومتر بری پایین و اون مته ها و درل ها، اون تکنولوژی که بخواد 2 کیلومتر زمین رو بکنه تا برسه به نفت، مسلما این کشوری مثل عراق یا جایی مثل اقلیم کردستان نداره این تکنولوژی. خب این تکنولوژی از کجا باید بیاد؟ بعد از همین کشورهای غربی بیاد، حالا با واسطه ترکیه مثلا میان اونجا این چای نفت رو به شرطی اونجا میزنن که قبلش یه قرارداد امضا بکنی بگی 50% نفت این نفتی که قراره اینجا در بیاد مال شماست، مال همین جایی که میاد واسهتون مته رو میاره این سوراخو میکنه اینجا. و اینجوری میشه که کمپانیای نفتی شریک نفت این کشورها شدن. از قدیم، از همون 100 خورده سال پیش که اومدن اینجا اکتشافات کردن اینجوری بوده معاملات. برای همینم الانم راضی هم بیشتر دنبال این هستن که نفت رو وارد کنن. مثلا توی آمریکا میگم مثلا به محیط زیست صدمه میزنه، نمیتونیم از منابع نفتی آمریکا استفاده کنیم. یکی از مسائلی که دونالد ترامپ هم من راجعش صحبت گفت دریل بیبی دریل این بود قضیهش. برای اینکه وقتی نفت از خود آمریکا در میارن بعد یه سری مالیات هایی بدن، براشون گرونتر تمام میشه و میگم حاضرن که نفت از خاورمیانه بیارن. در ضمن کمپانی های کشتیرانی که این نفت رو انتقال میدن اکثرا مال خود کمپانی نفتی هستن و خلاصه سودن در سوده وقتی که نفت از یه جای دیگه میارن تو آمریکا تا اینکه نفت خود آمریکا رو بخوام پالایش بکنن. اینم یه موضوع راجع به نفت بود. و در ضمن یکی دیگه از صحبت‌های خیلی جالب توی این دیدار این صحبت بود، اینم با هم بشنویم. Worse than Jimmy Carter. Jimmy Carter died a happy man. You know why? Because he wasn't the worst president. Joe Biden was. So I think you're going to see. راجع به کارتر بود، گفتش که کارتر خوشحال از دنیا رفت. میدونی چرا؟ چون به عنوان بدترین رئیس جمهور آمریکا از دنیا نرفت، چون بایدن شد بدترین رئیس جمهور آمریکا. یعنی بایدن یه کاری کرد که، یعنی میخوام بگم که ببینید این کارتر تو خود آمریکا هم همچین رکورد جالبی نداشته برای مردم آمریکا. یعنی نگاه نکنید فقط به سیاست خارجش و اون بلایی که سر ایران اومد در زمان کارتر، ولی اتفاقات دیگه‌ای هم تو خود آمریکا افتاد، قوانین در خود آمریکا انجام شد، از جمله مثلا واگذاری کانال پاناما به دولت پاناما که اصلا معلوم نیست کی بود اصلا دولت پاناما موقع. یعنی معلومه یه دولت ضعیفی که هر آن یک کشور دیگه میتونه بیاد روش نفوذ داشته باشه که الان افتاده بود دست چینی‌ها این کانال پاناما که حالا رفتن پس گرفتن البته، ولی اینا باز در دوره کارتر اتفاق افتاده بود. ولی گفت بایدن الان شده بدترین رئیس جمهور آمریکا. حالا من دلیل اینکه اینو گذاشتم فقط می‌خواستم بگم که ببینید الان ما می‌بینیم یه سری تحلیلگر، یه سری فعالین مدنی
استادان دانشگاه که اکثرا هم توی این رسانه‌ها، تو شبکه خوب من و تو، توی ایران اینترنشنال، توی بی بی سی فارسی میان اظهار نظرم میکنن، یا در همین کانال شبکه‌های اجتماعی، و دلشون مثلا میسوزه و نگرانن که الان آخوندا دارن سر آمریکا کلاه میذارن، یا ترامپ فلان باجو داد به آخوندا، فلان کارو کرد، داره میره با این دولت مثلا جنایتکار دست میده. یک کلمه صداشون در نمیومد در دوره بایدن راجع به کارهایی که اتفاقاتی که در زمان بایدن میافتاد. حتی اون کسانی که به سیاست‌های داخلی ترامپ الان دارن اعتراض میکنن، یه بار حتی یک جمله نیومدن بگن که آقا این بازگذاشتن مرز که همینجوری همه وارد آمریکا بشن کار غلطیه، کار خطرناکیه، به ضرر مردمه. هیچی، حتی یک جمله هم نگفتن. و الان همه اومدن و دلسوزانه دارن نصیحت میکنن دونالد ترامپ و یا جی دی ونس رو انتقاد میکنن ازش که چرا دارین شما میرین با آخوندا دست میدین. خب آخوند الان دونالد ترامپ باید چیکار کنه؟ مثلا خیلی خب آخوندا مذاکره نکنه، اینا به بمب اتم برسن، بعد کی جوابگوه؟ حالا اینو گذاشته بودم برای برنامه فردا، فقط الان یه کوتاه بگم راجع به رهبری شاهزاده رضا پهلوی هم صحبت‌های مفصلی دارم که ببینیم واقعا این رهبری رو کجا باید ببینیم. الان ایشون دارن چی رو رهبری میکنن دقیقاً که ما باید الان بریم دنبال ایشون، دنبال اون رهبرمون حرکت کنیم، ببینیم خب من الان مخالف جمهوری اسلامی، میخوام با جمهوری اسلامی مبارزه کنم، چی کار کنم؟ چه جوری مبارزه کنم؟ آیا این رهبری خلاصه میشه در این که مثلا بریم یه تظاهرات توی روم یا توی واشنگتن دی سی برگزار کنیم، اونم به اون شکلی که خودشون هم راضی نیستن از نحوه برگزاریش و از تعداد آدمایی که اومدن و از نتیجه اون تجمع و اینا؟ حتی خود برگزار کننده هم چیزی که من میبینم راضی نیستن. خب این رهبری کجا دیده میشه آخه؟ ایشون دارن دقیقاً چه چیزی رو رهبری میکنن که ما باید همه ساکت بشینیم ببینیم که بگیم که بله ایشون تنها رهبر ما هستن؟ خیلی خوب، ایشون تنها رهبر دارن چی کار میکنن؟ حالا جالب، حالا تو این گیرودار از اون برم مثلا اینا میبینیم که هواداران مجاهدین هم میان بول میگیرن از این وسط و مثلا میان اونام یه چیزی میگن دیگه که مثلا میگن دیدین این نمیتونه کاری بکنه. خب شما که اصلا افتضاح ترین از همه، یعنی دروغگوتر و حق بازتر از آخوندها رهبران سازمان مجاهدین خلق هستن و مشنگتر و جوگیرتر از بسیجیان دو عالم همین هواداران و طرفداران مجاهدین خلق هستن. این دیگه از اینا شودتر ما نداریم در ایرانیان. اصلا اسمشون به نظر من در تاریخ ایران به عنوان مشنگترین نیروی سیاسی تاریخ ایران ثبت خواهد شد که اینقدر پرتن از همه چی، رابطه هم که با ایران ندارن، یعنی نه تاریخ ایران میفهمن و دنبالش هستن، نه فرهنگ ایران رو میشناسن، نه هیچ رابطه هم با این ایران ندارن، دست از سر ایران هم بر نمیدارن. انقدر خود بزرگ بینم هستن که نمیبینن این بلاحتشون رو نمیبینن، نمیتونن ببینن که چقدر ابله هستن، که دنبال چه کسانی میفتن. یعنی وقتی که صحبت‌های حمید آطبایی رو اینجا شنیدیم که چه بلایی سرشون آوردن تو اون 20 سالی که در کمپ اشرف بوده، شما باید خیلی بی‌وجدان باشی، باید خیلی بی‌شرف باشی که ساکت بشی، نری یقه این رهبراتو بگیری بگی آقا چیکارش کردین. اگه دروغ میگه خب بیاین ثابت کنین که داره دروغ میگه، اگه هم راست میگه بیاین جواب بدین چه طرز رفتاری بود این، چرا همچین رفتاری کردین با یه رزمنده، با یه کسی که اومده با جمهوری اسلامی بجنگه، چرا اینجوری رفتار کردین، چرا یه همچین بلایی سرش آوردین، چرا شخصیتش انقدر خورد کردین. اگه اینقدر وجدان و شرف داشته باشین، شما هواداران مجاهدین رو میگم، شما کسانی که خودتون رو نیروی سیاسی میدونین، بعد الان برین سوال کنین، بعد برین با از رهبرانتون، از گردانندگانتون بپرسین، پاسخگوشون کنین که این چه وضعی بوده. این از مجاهدین بگذاریم، حالا میریم سراغ آقای شاهزاده رضا پهلوی و رهبری ایشون. خب ما میخوایم ببینیم که این رهبری رو کجا باید پیداش کنیم، کجا ببینیم این رهبری رو.
ایشون داره چی رو رهبری میکنه، اینو شفاف بیاین بگین. اینی که برید تو روم تجمع برگزار کنین و بگین که نه محکومه، نباید با دولت جمهوری اسلامی برین دست بدین. خب شما الان بیاین چیکار کنن؟ خب شما الان آپشنی دارین. اصلا حتی همین صحبتی هستش که میگن نه ایشون رهبر دوران گذاره. الان جمهوری اسلامی نشسته داره منابع ایران رو میخوره، غارت میکنه، مردم ایران رو سر میبره، داره اینا بلا سر ایران میاره. جمهوری اسلامی سر جاش نشسته. الان ما تو دوران گذار نیستیم که احتیاج به رهبر دوران گذار داشته باشیم. ما الان در دوران جمهوری اسلامی هستیم، در دوران سیاه و تاریک جمهوری اسلامی هستیم و بعد از شر جمهوری اسلامی خلاص شیم. برنامه‌ای دارین؟ کاری بعد انجام بدیم، بفرمایید بریم انجام بدیم تا جمهوری اسلامی بیاریم پایین. میشه، خیلی کارا میشه انجام داد، ولی من هیچ حرکت مثبتی نمیبینم. اطرافیان ایشون هم داریم میبینیم دیگه که کیا هستن، کسانی که نزدیک ایشون هستن دارن بهشون مثلا توصیه میدن یا مشاوره میدن یا هر چی. نتیجه مشاوره اصلا نمیخوام زیاد برم عقبا، همین 2 سال گذشته، یعنی اگه زیاد بریم عقب که همش شکسته. هر گروه و هر سازمانی که ایشون حمایت کردن یا راه انداختن شکست خورده و درشو بستن بعدن. خب ما همچین رهبری نمیخوایم. آقا من ایرانی، من افشین نریمان چنین رهبری رو نمیخوام، اخراجش میکنم. یه رهبری میخوام که بتونه کار انجام بده. اگر ایشون مسئولیت قبول میکنه بیاد یه توضیحی بده راجع به اون شکست‌های قبلی و الان بگه برنامه چیه، چی رو قرار رهبری بکنه. من اینا رو دارم میگم چون خود ایشون که حرفی نمیزنه، زیاد ادعایی هم نداره راجع به رهبری، ولی اون کسانی که حمله میکنن به بقیه بیان پاسخ بدن، بیان اصلا خود ایشون رو پاسخگو کنن که این داستان رهبری چیه. اینا رو گذاشته بودم برای فردا، ولی خب دیگه حالا الان بیرون اومد. بریم به سراغ این دیدار دونالد ترامپ و ازش پرسیدن راجع به تعرفه ها و اونم جالب بود. راجع به تعرفه ها گفتن که گفتن که از تعرفه ها میگذری. گفتش که نه، ما قبلا تعرفه 25% رو ماشین، رو فولاد، رو آلومینیوم 25% رو آوردیم رو 10% خط پایه، همه تعرفه ها رسونیم به 10%، ولی از 10% کمتر نمیشه. تمام اینجور چیزایی که وارد آمریکا میشه باید 10% مالیات بدن، تعرفه بدن. و همینطور هم آمریکا هم که به شرط اینکه به اصطلاح کالاهای آمریکایی هم که وارد کشور اروپایی میشه همین 10% بده. و این هم مال این قسمت بود. در ضمن نکته جالبی که گفتش که ما دولت چین، دولت کانادا و دولت مکزیک رو جریمه شون کردیم، 25% اضافه تعرفه میدن، جریمه شدن به خاطر اینکه اجازه دادن فنتالین یا اون مواد مخدر از کشورشون وارد آمریکا بشه. یعنی اینکه دیگه نمیتونی همینجوری مثلا بیاین فقط لب مرز مواد مخدر رو بگیرن، اگرم نگرفتن وارد آمریکا بشه. نه، مواد مخدر اگه معلوم بشه که از کانادا اومده، دولت کانادا رو جریمه میکنیم، برای اینکه دولت کانادا باید حواسش باشه که چی داره کشورش میاد بیرون. مواد مخدر نباید از کشورش بیاد بیرون، یا دولت مکزیک یا دولت چین، اونا جریمه میشن. و این خیلی به نظر من روش درست و قشنگی بود. راجب باز چند جای این صحبت ها به فدرال رزرو اشاره شد که ریت بهره بانکی رو بالا نگه داشتن، هنوز پایین نیامده و گفتش که خب گفتم اصل قضیه برمیگرده به فدرال رزرو. یعنی هر وقت در فدرال رزرو رو بستن موقعی یعنی شما بدونید که دولت در سایه تموم شده دیگه تو آمریکا. و به نظر من اون طرفی داره میره این روند این اتفاقات. یعنی الان 3 ماه دونالد ترامپ اومده سر کار و تا الان چندین باره که راجع به فدرال رزرو به صورت جدی داره صحبت میشه. فکر میکنم تا 1-2 سال دیگه خیلی جدی‌تر هم صحبت بشه. و این خلاصه یه قسمت خیلی بامزه‌ای هم داشت اینجا، اینو با صدا براتون میذارم. یکی از خبرنگاران ایتالیایی یه سوالی کرد راجع به زبان ایتالیایی از نخست وزیر ایتالیا و اونم به ایتالیایی جواب داد و دونالد ترامپ حالا ببینید چیکار کرد دونالد ترامپ.
che questi siano gli sforzi sui quali condividiamo il nostro lavoro, abbiamo condiviso anche oggi il nostro lavoro. That sounded absolutely. That was so beautiful. What did you say, please? No, I mean it sounded great. It was about. It was beautifully presented. But maybe I could hear what you said. Go ahead. It was about asking. Guys, Hold it, hold it. have some respect, please. Thank you. No, wait. I want to hear what you said. Go ahead. خیلی جالب بود. اون خبرنگار ایتالیایی هم می‌خواست شلوغش بکنه. به هر حال یه سوالی به زبان ایتالیایی کرد. نخست وزیر ایتالیایی هم به زبان ایتالیایی جواب داد و گفتش نه نگه داری. من می‌خوام ببینم چی گفت. و این خیلی یه درس برای سیاستمداران که شما اومدید توی یک کشور دیگه به زبون خودت صحبت می‌کنی، بعد بقیه بفهمن. بعد بقیه اون خبرنگار و بقیه اون آدمایی که اونجا به اون زبون صحبت نمی‌کنن بفهمن که چی رد و بدل شده. حالا زبون انگلیسی زبونی هستش که دیگه همه جای دنیا دارن بهش صحبت میکنن، ولی حتی اگر مثلا فرض کنین این اتفاق در ایران میافتاد باید یه مترجم برای همه ترجمه میکرد. به هر حال اینجا دونالد ترامپ یه جورایی مجبور کرد که آخر سر خود نخست وزیر ایتالیا به انگلیسی جواب داد که چی پرسید، منم چی جواب دادم. که به نظر من اینم جالب و تاریخی بود و خواستم خلاصه اینم باتون در میون گذاشته باشم. به هر حال این مطلبی بود که من برای امروز آماده کرده بودم. فردا یه برنامه دیگه خواهیم داشت راجع به اقداماتی که رابرت کندی داره انجام میده. خیلی به نظر من مهم بود، یعنی اون آمارهایی که داده شد یه جورایی میتونم بهتون بگم که حکم جرم این کمپانی هایی هستش که کمپانی های داروسازی، کمپانی های غذا و دارویی که سالیان سال زیر این فسادی که در سازمان غذا و دارو و در وزارت بهداشت آمریکا در جریان بوده تونستن ثروت‌های تریلیون دلاری به جیب بزنن و بلای وحشتناکی به سر آمریکا و مردم آمریکا بیارن. به طور مشخص راجع به اوتیسم یک برنامه خیلی مفصلی بود که اونو تو برنامه فردا من راجعش صحبت میکنم. راجع به رهبری شاهزاده و اپوزیسیون و اینا مجددا فردا صحبت‌های خواهم داشت. تا ایداری بعد بدرود.